بچه های ما امنیت ندارن. این فضای مجازی، اینترنت، این گوشی های مدل بالایی که بچه ها میرن توش تا نصف شب تا دم صبح، بچه های ما رو افسرده و ناامن میکنه، آرامش رو ازشون میگیره. بذارید بچه های ما معتاد قرآن بشن. اگر اعتیاد هم وجود داره، اعتیاد چیزهای خوب. تو این موبایل از بچه های کوچک بگیر افسرده میشن، اصلا مثل یه تکه چوب خوش میافتن یه گوشی، رنگشون زرد میشه. اعتیاد دیگه. اعتیاد که همش مواد مخدر نیست، مشروبات الکلی نیست، همین فضای مجازی، چت کردن. بچه ها باید بیان، بچه ها باید امنیتشون رو با قرآن، خانواده ها امنیتشون رو با ایمان و قرآن باید پیدا بکنن.